یوگا نیدرا یا خواب آگاهانه. امروز قراره که راجع به تکنیک یوگا نیدرا با همدیگه صحبت بکنیم و تجربه کنیم این تکنیک رو. یوگا نیدرا یا همون خواب آگاهانه یا خواب یوگیانه یا خواب بدون خواب یک تکنیک ذهنی بسیار قدرتمند هستش که در مرحله 5 یوگای 8گانه پاتانجلی قرار گرفته، یعنی از زیرشاخه های پراتیاهارا هستش. حالا پراتیاهارا و تمریناتی که در این مرحله ما تجربه میکنیم چه فایده‌ای برای ما دارن؟ کمک میکنن که ذهن ما از حواسمون و در واقع از دنیای بیرونمون معطوف به درون بشه. یعنی کمک میکنن تکنیک هایی که در زمره پراتیاهارا قرار گرفتن از جمله یوگا نیدرا که شما حواس 5گانتون که مدام دوست داره که به محدوده بیرون معطوف باشه کم کم به درون کشیده بشه. پس در واقع قطع حواس شما از دنیای اطرافتون به دنیای درونتون اتفاق میفته که حالا 4 تکنیک شناخته شده در پراتیاهارا لحاظ شده که یکی از اونها که اصطلاحاً بهش میگن سرگل تعالیم مدرسه بیهار همین یوگا نیدرا هستش. یوگا نیدرا رو آقای سوامی ساتیاناندا ساراسواتی به نوعی ابداعش کردن و خودشون هم این رو طی یک سری تجربیاتی که داشتن کشف کردن. یعنی الهام بخش ایشون از جایی شروع میشه که ایشون در یک مدرسه سانسکریت که برای استادشون یعنی شیواناندا بود خدمت میکردن و قرار بوده که مراقبت‌های شبانه انجام بدن توی اون مدرسه و توی این مدرسه یه سری بچه‌های تعلیم میدیدن که توی یک تایمی از حالا بگیم 4 صبح بیدار میشدن و یه سری سرودهای ودایی رو با همدیگه تمرین میکردن. توی اون تایم خواب ساتیاناندا بوده، یعنی ایشون از ساعت 3 تا 6 استراحت میکرده، یعنی کاملا در خواب عمیق فرو رفته بوده و قاعدتا صداها رو نمیشنیده، اما به طور حیرت انگیزی توی یک تایم دیگه ای که این بچه ها میان به مدرسه ایشون و اون سرودها رو اجرا میکنن، ایشون متوجه میشه که این سرودها چقدر براش آشناست، انگار که اینها رو بلد هستش، در حالی که هیچ وقت قبلا اونها رو حفظ نکرده بوده یا جایی نشنیده بوده. که بعدا متوجه میشن که در واقع از طریق همون وضعیتی که درش قرار گرفته بودن، یعنی در خواب، اینها برای ایشون هم انگار که یادآور بوده و به نوعی در ضمیر ناخودآگاه ایشون شکل گرفته. پس بنابراین اولین کارکردی که یوگا نیدرا داشت این بودش که بتونیم یه سری چیزها رو یاد بگیریم. یعنی حتی شاید شنیده باشین مثلا یه سری تکنیک هایی برای آموزش زبان استفاده میشه که از همین تکنیک یوگا نیدرا الهام گرفته شده، که یعنی شما در خواب هستین ظاهرا اما میتونید که یه سری چیزها رو یاد بگیرین. و حتی گفته شده که بزرگانی مثل موتزارت یا ناپل اون یک تایمی رو اختصاص میدادند که در سکوت و دور از دیگران دراز بکشن و تجربیاتی داشته باشن که کمک میکرده که خلاقیتشون افزایش پیدا بکنه یا بتونن تصمیم‌های درستی رو مثلا موقع جنگ بگیرن، که حالا ربطش میدن به همین تکنیک یوگا نیدرا. پس میبینید که چقدر این تکنیک میتونه که به شما کمک بکنه در ارتقاء حافظه شما و حالا فواید بیشماری داره. من یه سریشو فهرستوار براتون توضیح میدم. اولین کارکردی که داره بهبود کیفیت خواب هستش، به ویژه وقتی که در لول پایین و ابتداییش این رو شروع میکنین به تجربه کردن، خواب شما خیلی بهبود پیدا میکنه، به خاطر اینکه شما وقتی که در وضعیت یوگا نیدرا قرار میگیرین و یک حالتی بین خواب و بیداری رو و یه حالت رفت و برگشتی رو انگار تجربه میکنید، کیفیت خوابی که توی تکنیک یوگا نیدرا تجربه میکنید میتونه که تا 3 برابر یا حتی 4 برابر یک خواب روتین شما باشه. یعنی خیلی کیفیت بالاتری رو به شما ارائه میده. پس وقتی که شما یوگا نیدرا کار میکنید بعدش خیلی سطح انرژیتون متعادل میشه و خیلی خوش انرژی میشید، به لحاظ اینکه بتونید به کارهای روزمره‌تون برسید و خیلی کمک میکنه به بهبود بیماری‌های روانتنی یا سایکوسوماتیک. حالا این دست از بیماری‌ها هم خیلی طیف عظیمی رو به خودشون اختصاص دادن. حتی بعضی از بیماری‌هایی که ظاهر فیزیکی داره اما ریشه ذهنی داره، مثلا آسم.
در بهبود بیماری‌های از این دست بسیار کمک میکنه یوگا نیدرا و کمک میکنه که در واقع بیماری‌هایی مثل سرطان، حالا در کنار اون درمان پزشکی که دارن، به جهت کیفیت روح و روان اون شخص، حالا در جهت درمان خودش و اینکه کمک میکنه یه سری ساماسکاراها که سامسکارا هم تلفظ میشه، یعنی اثراتی که ما با خودمون به این جهان آوردیم، اینها کم کم به سطح بیاد و برطرف بشه. و حتی کارماها گفته شده که میتونه از طریق این تکنیک یه سریش پاکسازی بشه و به بهبود شخصیت شما کمک میکنه. یعنی یه مدت که هر روز یوگا نیدرا انجام بدید و قائل باشید که مرتب و منظم کار کنید، شخصیت شما انگار فرم میگیره و شخصیت بهتری رو تجربه خواهید کرد. مثلا اگر که اعتماد به نفستون کمه، اگه عزت نفس پایینی دارید، یه مدت که یوگا نیدرا انجام بدید، کم کم انگار که تو این زمینه هم بهبود شخصیت پیدا میکنید و میتونه که در جهت بهبود فشار خون، مثلا اونایی که فشار خون بالا دارن یا اونایی که دیابت دارن، در جهت کمک به رفع این مسائل خیلی کاربرد داره. یعنی در کنار درمان پزشکیتون میتونید که از این تکنیک هم کمک بگیرید و استفاده بکنید. کسانی که مشکلات قلبی و عروقی دارن، باز ثابت شده که خیلی بهشون کمک میکنه. هرچند که من تاکید میکنم قرار نیستش که شما درمان پزشکیتون رو متوقف کنید به هیچ وجه، ولی در کنارش به عنوان درمان مکمل میتونید که از یوگا نیدرا کمک بگیرید. حتی در زایمان ها ازش استفاده میشه در بهبود حالا اون دردهای زمان پریود و PMS، یعنی نشانگان پیش از قاعدگی، خیلی کمک میکنه و به کنترل درد اصولا کمک میکنه. به جهت اینکه در زمانی که شما یوگا نیدرا رو تجربه میکنید، ترشح هورمون هاتون، از جمله اون هورمون هایی که به مدیریت درد کمک میکنن، انگار که در واقع تقویت میشه و متعادل میشه. در نتیجه شما اگه درد دارید، درد فیزیکی، با یوگا نیدرا میتونید که این رو کاهش بدید. پس فواید خیلی زیادی داره. حالا من واقعا اینجا در حد فهرستوار براتون توضیح دادم و در مجموع میتونه حس و حال خوبی رو به شما هدیه بده. پس واقعا به نظر من لازمه که همه افراد این رو مثلا صبحونه ناهار شامشون که روتینشونه، یا مسواک زدنشون که همیشه انجام میدن، یا حمام هفتگی که دارن، واقعا یوگا نیدرا رو هم بگنجونن توی اون سبد خانوار خودشون. یعنی هم به خودشون کمک میکنن، هم به عزیزانشون. حالا میخوام براتون راجع به این صحبت بکنم که چه اتفاقی میفته توی امواج مغز ما وقتی که در وضعیت یوگا نیدرا قرار میگیریم. کلا وقتی شما میخواین یوگا نیدرا رو تجربه کنید، کافیه که به پشت دراز بکشید، حالا یه رو اندازی داشته باشید یا بالشی بذارید زیر ران، گودی پشت گردنتون رو پر کنید، یعنی یک وضعیت وانهادگی رو برای خودتون فراهم بکنید و بعد دیگه کافیه که چشم‌ها رو ببندین و به صدای مربیتون یا اون کسی که داره اجرا میکنه یوگا نیدرا رو گوش بدید. یعنی کار خاصی شما لازم نیست انجام بدید. و اما وقتی که در واقع توی این تکنیک قرار میگیرید با صدای مربیتون، کم کم امواج مغز شما از وضعیت بتا، یعنی همون وضعیت هوشیاری که امواج مغز توی وضعیت بتا بالای 14 دسیبل هستش، کم کم کاهش پیدا میکنه و میاد به وضعیت آلفا. حالا وضعیت آلفا چی هستش؟ دیگه امواج مغزی زیر عدد 14 هستش، بین 7 تا 13 هستش که توی این تایم، اگر اسمشو شنیده باشید، وضعیت آلفا، خیلی جذب بالایی ما داریم. یعنی اگر که توی اون وضعیت که هستیم به چیزای خوب فکر کنیم، در وضعیت مثبتی باشیم، انگار که افزایش پیدا میکنه و اگه به چیزای بد فکر کنید، تو وضعیت نامساعدی باشی، اونها هم افزایش پیدا میکنه. پس خیلی مهمه که وقتی تو اون وضعیت آلفا هستش امواج مغز ما، در چه شرایطی هستیم. و دقیقا شما تو تکنیک یوگا نیدرا توی وضعیت خیلی آرام بخشی قرار میگیرید و بعد توی اون فاز آلفا فرو میرید که خیلی دستاوردهای بیشماری داره. حالا ممکنه که شخصی که توی این تکنیک قرار میگیره حتی امواج مغزش به وضعیت تتا و دلتا هم بره، یعنی یه حالت رفت و برگشتی داشته باشه که دیگه مثلا تو وضعیت تتا شما
خواب با رویا رو تجربه میکنید و در وضعیت دلتا دیگه حتی خواب بدون رویا که دیگه خواب بسیار عمیق هستش، ولی عمدتا توی فاز آلفا قرار میگیرید که یک وضعیتی بین خواب و بیداری هستش، یعنی وضعیتی که شما با کلمات نمیتونید توصیفش کنید، فقط باید تو اون وضعیت قرار بگیرید. وضعیت فوق‌العاده‌ایه که حتی زمان هم برای شما انگار شکسته میشه، یعنی اکثر افرادی که یوگا نیدرا رو تجربه میکنن انگار که مثلا یک بخشایی از صدای مربی رو نشنیدن و حتی فکر میکنن که اون بخش‌ها ارائه نشده، به خاطر اینکه یک وضعیتی مثل بیهوشی رو تجربه میکنی اما بیهوشی نیست و میگم واقعا غیر قابل توصیفه و انقدر به شما توان مضاعف میده بعد از تکنیک یوگا نیدرا برای انجام کارهاتون، برای تصمیم‌های بهینه و برای در واقع کنترل و مدیریت بحران که واقعا باید تجربهش بکنید. خب حالا ببینیم که تفاوت یوگا نیدرا و هیپنوتیزم چی هستش. خیلی ها سوال میکنن که چون این دوتا تکنیک حالا ظاهرش مثل همه، یعنی یک نفر در واقع با صدای خودش انگار که شخص رو به قسمت‌های مختلفی هدایت میکنه توی بخش نیمه خودآگاه، اما تفاوت‌های زیادی دارن این دوتا تکنیک. مثلا اینکه ما در سیستم یوگا نیدرا اراده شخص رو تحت اختیار خودمون در نمیاریم به عنوان کسی که داریم یوگا نیدرا رو ارائه میدیم، اما در هیپنوتیزم اون شخص هیپنوتیزمگر در واقع اراده شخص رو میتونه تحت کنترل خودش در بیاره و خب این میتونه خطرناک باشه، چون اگر که به اون پروتکل هاشون عمل نکنن افراد میتونن خیلی سوء استفاده بکنن از شخص. ولی در سیستم یوگا نیدرا اراده شما معطوف به خودتون هستش، شما فقط با صدای مربی هدایت میشید به لبه نیمه خودآگاه خودتون و انگار از اون لبه نیمه خودآگاه نگاهی هم بر ناخودآگاهتون افکنده میشه و کمک میکنه که همونطور که قبلا هم گفتم اون سامسکاراها، اون اثراتی که با خودمون به این جهان آوردیم یا در طول زندگیمون تجربه کردیم، اینها کم کم به سطح بیاد و بتونیم از اثرات هم خوشایند هم ناخوشایند اونها که میتونه عملکرد ما رو تحت شعاع خودش قرار بده رها بشیم و این دستاورد بسیار بزرگی در یوگا نیدرا هستش. خب حالا میخوام مراحل یوگا نیدرا رو براتون توضیح بدم که البته توی یوگا نیدرای ساده یه سری از مراحل ارائه نمیشه و به تدریج کل مراحل ارائه میشه. مرحله اول مثل تمام چیزهای دیگه که ما تو یوگا داریم نیت کردن هستش، یعنی شخص وقتی به پشت دراز میکشه با صدای مربی که ازش درخواست میکنه، حالا بعد از اینکه جاشو تنظیم کرد و کاملا ریلکس کرد، ازش میخواد که نیت بکنه که قراره یوگا نیدرا کنه، یعنی انگار که داری به بخش نیمه خودآگاهت این رو دیکته میکنی که الان قراره و تصمیم داری که یوگا نیدرا رو تجربه بکنیم. کاری که ما در شروع یوگا هم انجام میدیم دیگه، یعنی یوگا رو که میخوایم شروع بکنیم همیشه نیت میکنیم. کلا میگن هر کاری رو که میخوای شروع بکنی نیت بکن. مثلا در نماز هم دیدید اول نیت میکنی و بعد شروع میکنی به نماز خوندن. اینجا هم همینه، یعنی شما نیت میکنید که دقیقاً متوجه بشید که قراره چه کاری رو انجام بدید. بعد آماده سازی اولیه هستش که باز بستگی داره، مثلا اینکه در چه لولی از یوگا نیدرا باشید، مربیتون یه مقدار آماده سازی اولیه رو با صدای خودش ایجاد میکنه. یعنی چی؟ یعنی مثلا از شما میخواد که بخشایی از بدن رو رها بکنید، انگار که میخواد اون تنش هایی که با خودتون آوردید از محیط بیرون کم کم اونا رو ریلکس کنید، بدن رو وانهاده کنید. گاهی وقتا که حالا لول یکم میره بالاتر صداها رو بهش آگاهی میدن، یعنی مراحل آنتارمونا رو انگار که آگاهی میدن، مثلا صداهای دور، صداهای نزدیک. پس یک آماده سازی اولیه انجام میشه که یکم ریلکس تر بشین، کمی انگار که یک قطع حواس اولیه داشته باشین از محیط بیرون و بعد در واقع میرسیم به سنکلپا. حالا سنکلپا چی هستش؟ یک کلمه سانسکریت به معنی نیت، آرزو، خواسته، که گفته میشه که این سنکلپا رو دیگه شما خودتون باید انتخابش بکنید، یعنی تنها کاری که شما به عنوان مخاطب باید زحمت بکشید و از قبل از شروع تکنیک برای خودتون تعیین کنید سنکلپاتون هست. البته سنکلپای حقیقی اولا یه دونه هست، دوما که یه حالت غیر مادی داره.
ولی میتونید در شروع، حتی ممکنه تا سالها این قضیه ادامه پیدا کنه، یه چیز مادی، یه چیزی که محسوس باشه دستیابی بهش، این رو انتخاب بکنید. یعنی اول یه لیست بردارید قبل از اینکه تکنیک رو شروع کنید. ببینید که خواسته های شما در حال حاضر چی هستش. مثلا یه نفر بیماره، میخواد به سلامتی برسه. یه نفر مثلا میخواد یه ماشینی بخره، میخواد چه میدونم خونش رو انگار که ارتقا بده، یا هر چیزی. بعد اینا رو قشنگ لیست بکنید، بنویسید، از بین اونها ببینید کدومش براتون واقعا مهمترین هستش. یعنی خوب فکر بکنید و بعد انتخابش بکنید. و نکته مهم اینه که این باید راجع به خودتون باشه. یعنی خیلی ها به خصوص مادران عزیز که همیشه بچه هاشون رو در اولویت قرار میدن، سوالشون اینه که میشه برای بچه‌مون باشه؟ نه. در واقع اینجا تنها جاییه که شما به خودتون بها میدید. مثل اون ماسک اکسیژنی که اول باید برای خودت بذاری که بعد بتونی به دیگری خدمات ارائه بدی. پس بنابراین جملتون رو با من شروع میکنید وقتی میخواین سنگ‌کلپا رو ذهناً بگید. پس این من رو اولش میذاری که بدونی که این برای خودته، و بعد جمله رو خیلی کوتاه و ساده، خیلی دم دستی انتخاب میکنید. یعنی باید خیلی ساده باشه کلمات، فعلها، و مثبت باشه. یعنی مثلا اگه شما الان بیمار هستید، جملتون نباید این باشه که من بیمار نیستم، چون هم توش نیستم داره که منفیه، هم بیمار که منفیه. پس میگیم من سلامت هستم، یعنی به همین سادگی. حالا اگر مثلا میخواین چند تا چیز رو همزمان داشته باشید، باید در راستای هم باشن. مثلا اگه میخوای سلامت باشی و ثروتمند، این دوتا با هم دیگه خیلی سنخیت نداره. اما مثلا میتونی بگی که من در سلامتی و آرامش به سر میبرم. این دوتا رو میتونی توی کتگوری قرار بدی و ترجیحاً فقط یه دونه و اضافه بکنید. یعنی اینکه دیگه 3-4 تا مورد نباشه، و همونطور که گفتم اون 2 تا مورد رو هم در یک موضوع انتخاب بکنید. حالا اگه خیلی دیگه دوست دارید که بچه شما، فرزندتون یا عزیزتون هم لحاظ بشه توی این سنگ‌کلپا، حداقلش اینه که باید مشترک باشه. یعنی یه چیزی باشه که بین شما و اون شخص مشترک باشه که شما هم برخوردار باشید. پس جملتون رو انتخاب میکنید. جمله رو، یعنی سنگ‌کلپا رو، به کسی نباید بگین تا زمان تحققش. حالا هر موقع که تحقق پیدا کرد، بعد میتونید که سنگ‌کلپای دیگه رو انتخاب بکنید و دوست داشتید به دیگران هم بگید که مثلا سنگ‌کلپای من این بوده. و اینکه باید دقت بکنید که ارکان جملتون یکی باشه. یعنی مثلا اگه این بار که داری یوگا نیدرا میکنی میگی من سلامت هستم، دفعه بعد نگی من در سلامتی به سر میبرم. یعنی حتی ارکان جمله رو هم دقت کنید. و باز یه تفاوت بین انتخاب سنگ‌کلپا و قانون جذب رو بهتون بگم. اونا که حالا روی سیستم قانون جذب کار میکنن، دیدین توی قانون جذب میان خیلی دیتیل میدن. مثلا میگه که اون بنز عباس آقا که خونه بغلی میشینه، حالا من مثال عامیانه همیشه سر کلاسا میزنم، اما ما در یوگا نیدرا اصلا دیتیل نمیدیم که بخوایم محدود بکنیم. چرا؟ چون ممکنه چیزی فراتر از اون چه که ما مد نظرمونه به ما قرار داده بشه، و ما وقتی که بهش دیتیل میدیم انگار که این رو محدودش میکنیم. و نکته بسیار مهمتر در تفاوت بین قانون جذب و انتخاب سنگ‌کلپا اینه که ما توی قانون جذب ولکن معامله نیستیم اصطلاحاً، یعنی خیلی اصرار داریم. ولی توی سیستم یوگا نیدرا و سنگ‌کلپا انگار شما بذرافشانی میکنید. یعنی یک بار در ابتدای تمرین، بعد از اون آماده سازی اولیه، یعنی مرحله اول که تموم شد، میرسیم به این مرحله که در واقع 3 بار ذهناً جمله رو ادا میکنید. حالا چرا 3 بار؟ به خاطر که میگن که یک چیزی که 3 بار تکرار بشه انگار که دیگه توی بخش نیمه خودآگاه ما و حتی ناخودآگاه ما شکل میگیره. پس میگن حداقلش اینه که 3 بار باید این جمله گفته بشه ذهناً. پس یه بار اول تمرین میگیم، یه بارم حالا میرسیم بهش، جلوتر بریم مراحل رو خدمتتون میگم، یه بارم پایان تمرینه، انگار که حالا درو میکنی اون بذری که افشاندی. پس ما در واقع اون خواسته رو مطرح میکنیم، ولی دیگه پافشاری روش نداریم. یعنی ممکنه شما اصلا اون سنگ‌کلپا که مد نظرتونه بهتون داده هم نشه، یا به شکل دیگه‌ای به شما داده بشه. دیگه شما اصرار بیجا ندارید و رها میکنید. اون رها کردن یک بخش مهمی از سیستم یوگا نیدرا و کلا یوگا هستش. تا اینجا که این توضیحات رو دادم، یه نکته مهمم بگم، به خصوص برای دوستان مربی، که شما موقع اجرای یوگا نیدرا به هیچ وجه موزیک نباید پخش بکنید.
چرا؟ به خاطر اینکه همونطور که گفتم امواج مغز توی سیستم آلفا ورود میکنه و شخص در لبه نیمه خودآگاه و ناخودآگاهش قرار گرفته. حالا اگه یک موزیکی اون شخص رو ببره به یک سری از خاطرات، ممکنه که نتونه اون سامسکارهایی که به سطح میاد رو هندل بکنه و به هم بریزه. یعنی ما نمیخوایم که شرطی بشه ذهنمون، میخوایم کاملا بدون پیش‌فرض باشه و میدونید که موزیک بسیار در این زمینه قدرتمنده، یعنی میتونه شخص رو ببره به خاطرات 20 سال پیشش. موزیک این قدرت رو داره. بو، مثلا عطری که ممکنه یک جایی زده باشه و یادآور چیزی براش باشه، پس خیلی مهمه که از موزیک به هیچ وجه نباید استفاده بشه. خب حالا مرحله سنگکلپا که تموم میشه، ورود میکنیم به مرحله بعدی که گردش آگاهی هستش. باز اینجا یه نکته مهم رو راجع به یوگا نیدرا بگم. گفتیم یوگا نیدرا توی مرحله 5 یوگای 8گانه قرار میگیره، پراتیاهارا. تمرین های پراتیاهارا اصلا توشون تمرکز مطرح نمیشه. خیلی ها به اشتباه فکر میکنن که در یوگا نیدرا قراره تمرکز اتفاق بیفته. به هیچ وجه. شما در همین قسمت مرحله گردش آگاهی هم اصلا تمرکز نمی کنی روی هیچ اندامی، بلکه با صدای مربی از اندامی به اندام دیگه، از بخشی به بخش دیگه آگاهی رو مدام حرکت میدی. پس به هیچ وجه ما تمرکز نباید داشته باشیم. پس اگر در سیستم یوگا نیدرا ذهنت مثلا میپره، پرش ذهنی داری، اصلا ناراحت نباش. اصلا این طبیعت ذهنه، یعنی طبیعتش مثل باد میمونه که مدام جهش داره و در کلاً تکنیک های ذهنی این اتفاق خیلی میفته که ذهن شما پرش خواهد داشت. پس ناراحت این قضیه نباشید اگر یه موقع ذهنتون هم پرش داره. پس ما میرسیم به مرحله گردش آگاهی که در واقع از معمولا انگشت شست دست راست شروع میشه و کم کم تمام قسمت های بدن، حالا تو لول های مختلف جزئیاتش ممکنه متفاوت باشه و اینکه بخش صورت خیلی مهمه و بیشتر روش تمرکز میشه، جزئیات بیشتری داره که در واقع این برمیگرده به اون نقاط متناظری که ما در مغزمون داریم و وقتی که اسم هر اندامی آورده میشه انگار اون جایگاهش در مغز شما یه پالسی بهش ارسال میشه. معمولا این وضعیت برعکسه، یعنی ما از مغزمون یه سری فرمان ها صادر میشه به اون اندام که حرکت بکنه، اما اینجا حالا برعکس میشه این سیستم، یعنی اول به اون اندام توجه میکنیم و بعد اون پالس ارسال میشه به جایگاهش در مغزمون که میگن که حالا یه آدمک کوچیک رو اگه تصور بکنیم معادل این بدنی که داریم، این یک آدمکیه که دستا و پاهای بزرگی داره، پس تک تک انگشتان اس برده میشه و صورت به خصوص زبان بزرگ، اینا همه بیشتر اس برده میشه با جزئیات، ولی مثلا میان تنش کوچیکه، پس ما از اندامهای میانی با سرعت بیشتری گذر میکنیم، خیلی دیتیل گفته نمیشه. پس این در واقع بخش گردش آگاهی هم که به پایان میرسه. بعد ورود میکنیم به بخش بعدی که آگاهی بر تنفس هستش. حالا این تنفس میتونه از بخش‌های مختلفی بهش توجه بشه، مثلا توی سوراخ‌های بینی، مثلا توی حرکت شکم و ناف شما، مثلا از کف پاها به نقطه برومادیا، اون نقطه دهانه ورودی چاکرای ششم ما و به همین ترتیب. حالا توی سطوح بالاتر حتی به لوله آروهان و آواروهان توجه میشه که اینها هم نادیهای خیلی مهمی هستن، یعنی در واقع مسیرهای انرژیایی خیلی حائز اهمیتی هستن. پس خیلی تنوع داره. حالا بر اساس اون سطحی که کار میشه شما توجه رو به تنفس میبرید و ضمنش شمارش معکوس رو انجام میدین که حتما از فواید شمارش معکوس برای بهبود خواب اطلاع دارید. حتی مثلا گفته میشه یه موقع شبها اگه خوابتون نمیبره شمارش معکوس انجام بدید. بچه هم که بودیم میگفتن ببعیا رو بشمر که دارن میپرن و مثلا از عدد بزرگتر شروع کن تا معکوس برسی به عدد 1. دقیقا همین کار رو با ذهن شما انجام میده، ذهن رو به یک آرامشی میرسونه، به یک سکون میرسونه. پس یه سری اعداد مشخصی هم داره که بر اساس همون سیستم یوگا نیدرا اینها تعریف شده که معمولا زیر مضرب عدد 108 هستش که این عدد 108 هم میدونید که یک عدد حائز اهمیت هستش در سیستم یوگا، عدد به کمال حتی بهش میگن. حالا اینا مثلا مضارب کوچیکش هستن، مثلا 27، مثلا 54 و به همین ترتیب.
که از اون عدد شروع میکنه. شخص همینجور که داره نفسها رو بهش آگاه هست این شمارش معکوس رو هم انجام میده. و بعد میرسیم به مرحله بعدی که مرحله بعدی معمولا توی سطوح بالاتر ارائه میشه که آگاهی به حسهای متضاد هستش. ببینید کلا ما میگیم که این جهان جمع اضداد هستش و هر چیزی با ضد خودش تعریف میشه. یعنی شب با روز تعریف میشه، سرما با گرما، سنگینی با سبکی. حالا ما اینها رو توی اون مرحله حسهای متضاد خودمون تجربهش میکنیم که دقیقا همینه. مثلا سرما و گرما رو نام میبرن که شخص خودش رو تو اون شرایط انگار که تجسم میکنه، یا مثلا سنگینی و سبکی، زبری و نرمی، و معمولا از اون حس ناخوشایند تر شروع میکنیم و بعد میریم سراغ حس خوشایند. البته که یاد میگیریم که اصلا هیچ خوشایند و ناخوشایندی وجود نداره، فقط یه سری تضاد وجود داره که بهشون آگاه میشیم. بعد میرسیم به مرحله بعدی که تصویرسازی هستش. باز مثلا ما توی سیستم سبکتر و سطوح پایینتر مثل کپسول یوگا نیدرا تصویرسازی نداریم، کم کم ورود میکنیم به تصویرسازی که خیلی بخش مهمی هستش و خیلی باید آهسته آهسته پیش بریم توی سیستم تصویرسازی. ابتدا از تصاویر منقطع شروع میشه، مثل اسلاید مانند، مثلا یک شاخه گل رز، مثلا آسمان آبی، مثلا ابرهای پیوسته و به همین ترتیب. مثلا اشکال هندسی رو میگیم که اینها هم دلیل داره، یعنی الکی گفته نمیشه، که نماد چاکراها هستن یه سریشون و یه سری یانتراها هستن، نمادها هستن، سمبولها هستن، ولی از در واقع تصاویر منقطع ساده و ترجیحاً مثبت شروع میکنیم. کم کم یه حالت انیمیت پیدا میکنه، یعنی متحرک میشه. مثلا میگیم که حرکت ابرها در آسمان، این حالا یه کوچولو انگار حرکت هم در خودش داره. و بعد دیگه اصلا میرسیم در سطوح بالاتر یوگا نیدرا به یک داستان، یعنی یک داستان از یک جای شروع میشه مثل یک فیلم و شخص انگار خودش رو در اون فیلم مشاهده میکنه یا چیزهای دیگه رو میبینه. و توی این بخش تصویرسازی آگاهی شما به چیداکاش هست. حالا چیداکاش چیه؟ فضای ذهن شما هست که در واقع در محدوده قسمت بالا لوب فرونتال پیشانی، این قسمت رو اصطلاحاً بهش میگن فضای ذهن، که مشاهدهگر اون فضا هستیم. که حالا توی تمرین آنتارمانا هم دوستانی که انجام میدن که اونم یکی دیگه از تکنیک های پراتیاهارا هستش، اونجا ما در واقع به مشاهده افکارمون میپردازیم دیگه، که افکار ما جایگاهشون توی همون فضای ذهن یا چیداکاش هستش. پس بخش مهم تصویرسازی هم شامل این قسمت‌هایی بود که خدمتتون توضیح دادم. بعد دوباره بعد از تصویرسازی میرسیم به اینکه دوباره بیایم اون سنگکلپ‌ها رو تکرار بکنیم. یعنی شخصی که خوابیده با صدای مربی هدایت میشه که دوباره همون جمله رو عیناً 3 بار ذهناً تکرار بکنه، که انگار اینجا دیگه داری درو میکنی اون بذری که ابتدای تمرین برای خودت افشاندی در بخش نیمه خودآگاهه. و بعد دیگه تکنیک به پایان میرسه، اما پایان بندی یوگا نیدرا از خودش مهمتره. یعنی وقتی که تکنیک با صدای مربی به پایان میرسه، شخص نباید یک بار بلند بشه، یک سیستمی داره، یک زمانی رو باید اختصاص بده به اینکه شخص رو کم کم از اون وضعیت و امواجش رو از آلفا کم کم برگردونه به بتا، یعنی هوشیاری کامل. پس یه مقدار در واقع حرکت انگشتان دست و پا هست، به راست و چپ غلطیدنه هستش، میتونی پیچ بدین، میتونی کشش بدین و کم کم شخص میتونه از یک پهلو بلند شه و بنشینه. و خیلی مهمه که تمام این مراحل اصولی و درست اجرا بشه. حتما اگر که میخواین که به عنوان یک مربی یوگا نیدرا رو درس بدین، چند سال به خودتون زمان بدید. یعنی به هیچ وجه عجله نکنید برای اینکه بلافاصله بعد از اینکه خودتون یاد میگیرید بخواید که این رو آموزش بدین، به خاطر اینکه خیلی حائز اهمیته که کامل این تکنیک در وجود شما بنشینه و اصلا بتونید این رو درست منتقل بکنید. به خاطر که اگر که این کار رو درست انجام ندید، مسئولیت سنگینی به دوش شما هست و قطعا کارمای سنگینی داره. پس سالها خودتون تجربه بکنید، هر روز تمرین داشته باشید. وقتی در وجود خودتون واقعا نشست، برید سراغ درس دادن. حالا
توی این قسمت میخوام که یک کپسول یوگا نیدرای کوچیک رو با همدیگه تجربه کنیم، چون که این ویدیو در فضای عمومی داره پخش میشه. بنابراین اون یوگا نیدرایی که من اینجا ارائه میدم خیلی سبکه که همه افراد، حتی افرادی که پیش زمینه ندارن، بتونن ازش استفاده کنن. ولی تو کلاس هایی که برگزار میکنم که دوتا هست، یکیش کلاس مراقبه یوگا نیدرای مبتدی و یکیش هم نیمه پیشرفته، این تکنیک در کنار تکنیک های دیگه ارائه میشه که میتونید تو کلاس ها ثبت نام بکنید. حالا اون آیدی پیج اینستاگرام هم براتون میذاریم که پیام بدید، اونجا برای ثبت نام راهنماییتون میکنیم که بتونید که تمرین درست و اصولی و لول به لول رو تجربه بکنید. آماده میشیم برای کپسول یوگا نیدرا. به روش صحیح به پشت دراز بکشید. روش صحیح اینه که شما ساعدتون رو زمین میذارید، بعد مهره به مهره تخته پشت رو رها میکنید. میتونید زیر گودی گردنتون رو مثلا یه حوله رول بکنید بذارید، یا بالشی که ترجیحاً موقع خواب ازش استفاده نمی کنید رو بذارید که ذهنتون شرطی نشه و ترجیحاً به خواب نرید. هرچند که اینجا میگم اگر موقع تکنیک به خواب رفتید خودتون رو سرزنش نمی کنید، چون جسم شما احتمالا نیاز به خواب داشته و خسته بوده و هیچ اشکالی هم نداره که اگر به خواب رفتید این اتفاق براتون بیفته. همونطور که گفتم حتی برای بهبود خواب به شما کمک میکنه و یوگا نیدرای سبک رو قبل از خواب هم میتونید انجام بدید، ولی سطوح بالاش توصیه نمیشه. پس بنابراین به پشت دراز بکشید. میتونید زیر رانتون هم یه بالش بذارید که قشنگ گودی کمرتون روی زمین قرار بگیره. حتما رو انداز داشته باشید، به خاطر اینکه وقتی توی تکنیک یوگا نیدرا قرار میگیرید هم ضربان قلبتون کاهش پیدا میکنه، هم فشارتون یه ذره میاد پایین، قندتون یه ذره میاد پایین. پس خوبه که رو انداز داشته باشید که سردتون نشه. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دست ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست ها رو به سقف. چشم و دهانتون رو آروم ببندید. دقت کنید که دمای محیطتون دمای متعادلی باشه، نور محیط کم باشه، مثل وقتی که میخواین مثلا به خواب برید. توجه رو ببرید به حس و حال تنتون، این بدنی که روی زمین رهاش کردید. آگاه باشید از تماس پشت تنتون با زمین. بدن رو کاملا وانهاده کنید. اگه لازمه که جابجا کنید بدن رو یکم جابجا کنید. یه وضعیت راحت تر رو انتخاب کنید. حالا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا نیدرا. نیت کنید که میخواهم یوگا نیدرا انجام دهم و قرار است بیدار و آگاه باقی بمانم. ما نیت میکنیم که به خواب نریم، اما اگر به خواب رفتیم خودمون رو سرزنش نمی کنیم. توجه رو ببرید به کتف هاتون. کتف ها رو کاملا پخش کنید روی زمین. آگاه باشید از لنبرها که مثل دو گلوله خمیری شکل پهن شدند روی زمین. آگاه باشید از گودی کمر، گودی پشت گردن. آگاهی رو بیارید به فضای شکم و نافتون. با هر دم شکم و نافتون کمی به بالا و طرفین پر میشه و با هر بازدم نافتون فرو میره درون حفره شکم. با هر بازدم امواج آرام بخشی به مرکزیت نافتون در تمام تنتون پخش میشن. این امواج به هر کجا که میرسن اون ناحیه نرم میشه، گرم میشه، وانهاده میشه. حالا آماده میشیم برای گردش آگاهی. به هر عضوی که نام میبرم توجه کنید و انگار شما هم ذهناً اون رو صدا میکنید و بعد رهاش میکنید. آگاه باشید از انگشت شست دست راست،
انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست. خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست. بیخ ران، ران راست. زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای راست. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ. انگشت شست دست چپ. انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ. خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ. بیخ ران، ران چپ. زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو بیارید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، اندام تناسلی، محدوده ناف، فضای شکم، قفسه سینه، سینه راست، سینه چپ، جناق سینه، تیموس، ترقوه ها، جلوی گردن، تیروئید، قبقب، چانه، لب پایین، لب بالا، بین 2 لب رها. حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاه باشید از حضورتون در نیدرا. آگاهی رو ببرید به تنفستون. آگاه باشید از ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره‌های بینی. ورود دم، خروج بازدم. این دم، این بازدم. حالا نفسها رو ذهناً و برعکس بشمارید از عدد 14 تا به 1 برسید. دم 14، بازدم 14، دم 13، بازدم 13. به همین ترتیب ادامه بدید. اگر خوابتون برد
یا شماره رو گم کردید، دوباره از عدد 14 شروع به شمارش معکوس کنید. هر کجای شمارش که هستید اون رو رها کنید. ادامه ندید. و حالا با هم تمرین یوگا نیدرا رو به پایان میرسونیم. هریوم تات سات. خدا اینجاست. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. لطفاً چشم‌ها همچنان بسته باشه. آگاه باشید از جسمتون. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حرکت مختصری به نوک انگشتان دست و پاتون بدید، خیلی نرم. سرتون رو خیلی آرام به راست و چپ حرکت بدید. کم کم میخوایم که بدن رو بیدار کنیم. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. اگر که دوست دارید که تو این وضعیت باشید میتونید کمی تو همین وضعیت به پهلو قرار بگیرید. اگر نه با فشار کف دست چپتون بلند شید بنشینید. یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستاتون رو گرم کنید. بذارید روی چشماتون. گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. چشما رو باز میکنیم. دستا رو کنار میزنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. مرسی که من رو همراهی کردید. اینجا براتون پلیلیست تمرینای مراقبه، مدیتیشن و یوگا نیدرا رو گذاشتیم و اینجا هم یک ویدیو 45 دقیقه‌ای برای رفع خستگی که میتونید ازشون استفاده کنید. متشکرم و به امید دیدار.